روزی عیسی شنید که الغازر بیمار است. عیسی گفت این بیماری الغازر را نخواهند کشت، بلکه خدا و پسرش نیز از طریق آن جلال خواهند یافت. عیسی تصمیم گرفت قبل از رفتن به دیدار الغازر چند روز دیگر هم صبر کند. 2 روز بعد عیسی به شاگردانش گفت بیایید برویم، دوست ما الغازر به خواب رفته است و من باید بروم او را بیدار کنم. شاگردان فکر کردند که الغازر خوابیده است، اما عیسی صریحاً به آنها گفت الغازر مرده است و من خوشحالم که با او نبودم تا ایمان شما تقویت شود. هنگامی که عیسی به دهکده رسید متوجه شد که الغازر 4 روز قبل مرده و دفن شده است و خانه مملو از مردمانی است که برای تسلیت گفتن آمده بود. وقتی شخصی به نام مارتا شنیدند که عیسی مسیح آمده است، به استقبال او رفتند و به او گفت ای استاد، اگر تو اینجا بودی مطمئن بودم که برادرم نمی مرد. عیسی در جواب به او گفت به برادرت بگو برخیزد. مارتا گفت استاد، می دانم که او در روز رستاخیز برمیخیزد. اما عیسی به او گفت من رستاخیز و حیات هستم. هر کی به من ایمان آورد اگرچه بمیرد زنده خواهد ماند. هر کی به من ایمان داشته باشد هرگز نخواهد مرد. آیا این را باور داری؟ او گفت بله، باور دارم و همچنین معتقدم که تو مسیح پسر خدایی که به این جهان آمده ای. مارتا به خانه برگشت و با مریم زمزمه کرد که عیسی اینجاست و او را صدا می کند. پس مریم با دویدن بیرون رفت و کسانی که او را دیدند گمان کردند که او به قبر می رود، پس او را دنبال کردند. او خود را بر پاهای عیسی مسیح انداخت و همان جملات را که مارتا برای اولین بار گفت تکرار کرد. وقتی عیسی مسیح مریم و مردم را دید که در حال گریه کردن است، ناراحت شد و محل دفن الغازر را پرسید. سپس عیسی به سمت قبر الغازر رفت که غار بود که سنگ بزرگی در جلوی آن گذاشته بود و هنگامی که عیسی از آنها خواست که سنگ را بردارد، مارتا گفت استاد، او را 4 روز قبل دفن کرده است، تا حالا باید او بوی بدی داشته باشد. عیسی در جواب به او گفت آیا به تو نگفتم اگر ایمان بیاوری خواهی دید که خدا چه کاری می تواند انجام دهد؟ پس از آنکه سنگ را برداشت، عیسی سر خود را به طرف آسمان بلند کرد و گفت ای پدر آسمانی، سپاسگزارم که مرا میشنوی و میدانم که همیشه مرا میشنوی، اما این را به خاطر اطرافیانم میگویم تا ایمان بیاورند که تو مرا فرستادی. سپس عیسی مسیح با صدای بلند گفت الغازر بیا بیرون. سپس الغازر با کفنی که از سر تا پای او پیچیده شده بود بیرون آمدند. عیسی به مردم نگاه کرد و به آنها گفت او را باز کنید و بگذارید برود. در آن روز بسیاری از مردم به او ایمان آوردند و به او اعتماد کردند. وقتی عیسی شنیدند که الغازر مریض است، چرا تصمیم گرفت 2 روز صبر کند تا نزد او برود. عیسی گفت من رستاخیز و حیات هستم. هر کی به من ایمان آورد حتی اگر بمیرد زنده خواهد ماند. هر کی به من ایمان آورد هرگز نخواهد مرد. بر اساس این اعلامیه تنها کسی که می تواند مردگان را زنده کند کیست؟ عیسی اعلان کرد که او رستاخیز است و سپس الغازر را زنده کرد و این اعلامیه و معجزه چگونه دانش شاگردان و مردم را در مورد اینکه عیسی کیست عمیق‌تر کرد.
در اعلامیه یک قول وجود دارد. وعده چیست؟ این قول به چه کسی داده شده است؟